پالیگان چیه؟ چرا به پالیگان اینترنت بلاکچین ها میگن؟ این شبکه چطوری کار میکنه؟ توکن ماتیک چیه؟ سلام، من پردیس از مجموعه آستریک آکادمی هستم و قراره امروز با معرفی پلتفرم پالیگان و ارز دیجیتال بومی این شبکه یعنی ماتیک پاسخ تمامی سوالات و ابهامات ذهنی شما رو در خصوص این ارز بدم. قبل از اینکه شروع کنیم دنبال کردن ما رو در شبکه‌های اجتماعی آستریک آکادمی فراموش نکنید تا علاوه بر آگاهی از آخرین مباحث و اخبار آموزشی، حمایت خودتون رو از این مجموعه برای تولید محتوای بیشتر و بهتر اعلام کرده باشید. همچنین اگر بخشی از اصطلاحات به کار برده شده در این ویدیو براتون مبهم بود، میتونید در قسمت دانشکده آستریک آکادمی به زبان ساده با اونا بیشتر آشنا بشید. ضمناً محتوای این ویدیو رو با دقت دنبال کنید، چون در پایان هر قسمت میتونید با شرکت در مسابقه و پاسخ به سوالاتی که از محتوای همین ویدیو مطرح میشه، از طرف اسپانسر آکادمی ارز دیجیتال رایگان دریافت کنید. لینک مسابقه هر ویدیو هم معمولاً در قسمت کپشن یا انتهای اون قرار داده میشه. پس با من همراه باشید. پالیگان که بیشتر با نام شبکه ماتیک شناخته میشه، چارچوبی برای ساخت شبکه‌های بلاکچینه. این شبکه به جای اینکه یک راه حل ساده مقیاس پذیر ارائه بده، به عنوان یک پلتفرم کلی طراحی شده که امکان راه‌اندازی بلاکچین‌های همکار رو فراهم میکنه. توسعه دهنده‌ها از طریق پالیگان میتونن شبکه‌های بلاکچین پیش تعیین شده رو با ویژگی‌های متناسب با نیازهای خودشون راه‌اندازی کنن. در واقع این شبکه یک چهارچوب تعامل پذیری و مقیاس سازی با ایجاد بلاکچین‌های سازگار با اتریومه. تاریخچه پالیگان. شبکه پالیگان یا همون ماتیک سابق در اکتبر 2017 تأسیس شد. بنیانگذارهای این شبکه جاینتی کانانی و سندیپ نیول هستند که هر دوی این افراد قبلا تجربه بلاکچین رو در کارنامه‌شون داشتن. تیم توسعه دهنده پالیگان در سال 2019 کمک چشمگیری به ارتقای اکوسیستم اتریوم کرد و نقش پررنگی در اجرای MVP پلاسما، پروتکل والت کانکت و موتور اتریوم داشت. نحوه فعالیت پالیگان. ساختار پالیگان از 4 تا لایه تشکیل شده: لایه اتریوم، لایه امنیتی، لایه شبکه‌های پالیگان و لایه اجرا. خب بیایم ساختار این 4 تا لایه رو با هم دیگه بررسی کنیم. لایه اتریوم از قراردادهای هوشمندی تشکیل شده که در اتریوم اجرا میشن. مسئولیت بخشی از شبکه پالیگان مثل استیکینگ، تراکنش‌ها و ارتباط بین اتریوم و زنجیره‌های مختلف در این پلتفرم بر عهده این لایه است. لایه اجرا در واقع لایه پیاده‌سازی ماشین مجازی اتریوم و یا MBM که برای اجرای قراردادهای هوشمند استفاده میشه. لایه شبکه‌های پالیگان از شبکه‌های مختلفی که روی بلاکچین اون ایجاد شدن تشکیل شده. هر کدوم از این شبکه‌ها وظیفه رسیدگی به اجماع و تولید بلاک در شبکه رو بر عهده دارن. لایه امنیتی هم اجازه میده تا زنجیرها از یک لایه امنیتی استفاده کنن. ویژگی‌های شبکه ماتیک. این شبکه کاربردها و ویژگی‌های متعددی داره که ما توی این ویدیو چند تا از اصلی‌ترین و مهمترین اونها رو با هم بررسی می‌کنیم. شبکه ماتیک قابلیت همکاری داره. به طور کلی پالیگان بر اساس قابلیت همکاری و تعامل دارایی‌های دیجیتال بین زنجیره‌های مختلف بلاکچین فعالیت می‌کنه و یکی از اهداف این شبکه اینه که رمزارزهای شبکه ERC20 و NFT‌های شبکه ERC731 رو در بر بگیره. یکی دیگه از ویژگی‌های این شبکه مقیاس پذیری اونه. شبکه پالیگان طوری طراحی شده که برای حل مشکلات مقیاس پذیری در بلاکچین‌ها میشه ازش استفاده کرد. این شبکه توان و قدرت عملیاتی بالایی داره. از طریق پالیگان تعداد خیلی زیادی تراکنش با بهره‌مندی از ساختار زنجیره جانبی اون انجام میشه. توی این پلتفرم هر زنجیره قادره تا 65000 تراکنش رو در ثانیه پردازش کنه. یکی از ویژگی‌های مهم دیگه این پلتفرم امنیت بالای اونه. الگوریتم پالیگان بر اساس اثبات سهامه و بر اساس همین الگوریتم امنیت شبکه افزایش پیدا میکنه. پالیگان اینترنت بلاکچین ها. هدف بلند مدت شبکه پالیگان اینه که جهانی باز و بدون مرز ایجاد کنه که در اون کاربرا بتونن بدون استفاده یا جستجو از واسطه‌ها با محصولات و خدمات غیر متمرکز ارتباط برقرار کنن. این پلتفرم از فناوری‌های مختلفی مثل زنجیره پلاسما یا POS برای رسیدن به این چشم‌انداز استفاده می‌کنه. زنجیره POS یک لایه امنیتی اثبات سهام رو به بلاکچین راه‌اندازی شده در پالیگان اضافه می‌کنه و زنجیره‌های پلاسما هم پلی برای جابجایی دارایی‌ها بین زنجیره‌های اصلی و زنجیره‌های زیر مجموعه هستند. معرفی توکن ماتیک. رمزارز ماتیک یک توکن ERC20 و روی شبکه اتریوم اجرا میشه.
با توجه به اینکه این ارز توکن ارائه شده پلتفرم پلیگانه، برای انجام چند تا نقش مهم مورد استفاده قرار میگیره. از این ارز به عنوان یک واحد پرداخت از شبکه استفاده میشه. کاربرا میتونن با استفاده از این توکن به تغییرات برای بهبود پلتفرم پلیگان رای بدن. استیکینگ این ارز به امنیت شبکه پلیگان کمک میکنه. همچنین از ماتیک برای پرداخت کارمزدهای گس پلتفرم پلیگان استفاده میشه. کیف پول‌های ارز ماتیک. کیف پول‌های متعددی هستن که ارز ماتیک رو ساپورت میکنن و شما میتونین برای نگهداری این ارز ازشون استفاده کنین. اگر بخواین از این کیف پول‌های سخت افزاری استفاده کنین، والت‌های لجر، تروزر، کول والت از این ارز پشتیبانی میکنن. اگر هم قصد داشته باشین از یک کیف پول نرم افزاری استفاده کنین، کیف پول‌های تراست والت، اتمیک و مای اتر والت میتونن گزینه مناسبی باشن. خب اگر با دیدن این ویدیو راغب شدید که توکن ماتیک را خریداری و نگهداری کنید، میتونید از سایت‌ها و از صرافی‌هایی که خدمات خرید و فروش این ارز رو ارائه میدن استفاده کنید. اگر هنوز صرافی معتبری برای خرید و فروش این ارز یا به طور کلی سایر ارزهای دیجیتال نمیشناسین، بخش معرفی صرافی‌های معتبر ارز دیجیتال آستریک آکادمی میتونه در زمینه آشنایی با مجموعه‌های با سابقه و فعال در این عرصه به شما کمک کنه. امیدوارم که اطلاعات این ویدیو براتون مفید بوده باشه و نتیجه لازم رو از تماشای اون به دست آورده باشید. و در آخر هم برای حمایت بیشتر از آستریک آکادمی لایک، نظر و اشتراک گذاری فراموش نشه. انتشار ویدیو هم با ذکر منبع از نظر تیم آکادمی موردی نداره. ممنون از اینکه همراه ما بودید.